صحبت میکنیم. فعلا. باشه، شب بخیر. دوبله شده در استودیو جیم. یعنی چی؟ نه، نمیشه. دخترم گوشیت افتاد. ها چیز یهویی اومدی ایرجا خوردم منم. متوجهم ازم چیزی قایم کردی و خوشحال میشم زودتر با هم حرف بزنیم. نه مامان، چیز قایم نکردم، دلیلی نداره. مبادا به هم بگی میخوای درستو ول کنی. آی نه بابا، کی گفته همچین چیزی؟ اگه هست به هم بگو. نه. تو به خاطر بابات انقدر پکری عزیزم؟ یکم اعصابم به هم ریخت. حالا فهمیدی چرا اصرار دارم درس بخونی؟ که تو دنیا به هیچ کسی اعتماد نکنی. باید بتونی رو پای خودت وایسی دخترم. درسته. خیلی خوب، برو بگی بخواب. صبحم دیر پا نشو. فردا صبح کلاس هست؟ آره دارم. خوبه، پس من خودم بیدارت میکنم. شبت بخیر عزیزم. شب بخیر. حالا چی کار کنم؟ صبح بخیر سویلای. صبح بخیر آذرخش خانم. دخترها هنوز بیدار نشدن. بیدارن اما باز لفتش میدن. هنوز یاد نگرفتن آن تایم باشن. بودو زود باش مامان، اول صبحی تیکه بارمون. باشه الان میام. دعا از فاتح جدا شدی، چی شده؟ دعا بگو چی شده، دارم نگران میشم. هیچی من حاملم. چی؟ یواشتر مامان میشنوه. صبح بخیر. صبح بخیر. چطوری؟ همه جام درد داره. دخترها کجا؟ بیدار شدن، خدا بخواد کم کم میان. موندم کلاس انقدر حاضر شدن به مادر بزرگشون رفتن. به خودشون میرسن. سویلای برو صداشون کن، بگو بیان. دیره بابا. چشم. دخترا. دوبله شده در استودیو جیم. خب میخوای چی کار کنی؟ فاتح میدونه؟ نمیدونه. هنوز از تستم خبر نداره. یعنی منظورم تست بارداریه. خب به مامان چی میگی؟ میگم اول به مامانی بگیم. باشه چی، من جفتشون رو با هم دیگه دق بدیم. دخترا
صبونه حاضره. اومدیم. یعنی من دارم خاله میشم؟ خواهش میکنم پرت و پلا نگو چی من لطفا. خیلی خوب، گفتم بخندونمت. اما ببین، ماما میفهمه گریه کردی از من گفتن. از دیروزم یه بند داره میپرسه چی شده. بیچاره شدم. باید یه چیزی سرهم کنی. دیروزم اومد تو اتاقم، از اهمیت کلاس‌ها و درس و دانشگاه برام حرف زد. بابا آدم میاد یه بغل میکنه، میپرسه دخترم چه مشکلی داری، میگه من کنارتم، اما این دختر جان خیال پردازی تو حلقم. مامان با دعوا عشقشو ابراز میکنه، نمیدونی؟ ولش کن پاشو بریم. خیلی خوب پاشو بریم که بیشتر از این شک نکنه. سویلای فرستاد، حالا نوبت خودشه. من میرم مدرسه، تو چی کار میکنی؟ فاتحو ببینم معلوم میشه. دو ببین، زود خبر بدی، خیلی نگرانم. باشه. وضعیتتو نبینه، یه لحظه صبر کن. فکر کنم این خوبه. بیا اینو بزن. چی کار داری میکنی؟ بزنش، چشات بدجوری پف کرده. مسخره بازی در نیار. بزن دیگه، بزن. سلام علیکم. صبح بخیر. این چه لحنیه دیگه؟ لات شدی؟ ما هم خوبی مامان جون، ممنون. بله خوبی. دخترم این چیه؟ تو خونه با عینک آفتابی میچرخی؟ چشمام یکم خارش داره، فکر کنم آلرژیه. در بیار ببینم، شاید آنفولانزای چشمیه. مامان نور اذیتم میکنه. دخترم یه لحظه ببینم، بعد دوباره بزن. بذار ببینم. مامانت راست میگه. دعا جون ادا در نیار، منتظریم. زود باش. تو گریه کردی دعا؟ این آلرژی نیست عزیزم. گریه نکردم. دخترم مشکل چیه؟ چرا گریه کردی؟ گریه نکردم مامانی جون. دعا جون دیشب اومدم پیشت، پرسیدم دخترم چت شده، هیچی نگفتی، اما تا صبح نشستی گریه کردی. دخترم ارزش تا صبح گریه کردن رو داشت عزیزم. میگم گریه نکردم. خیلی خب ولش کن مامان، ولش کن. بذار نگه، 20 سال عمر کرده، هنوز تو داره. مادری مثل من داری عزیزم. واقعا نمیفهمم چرا باید از من چیزی قایم کنی. چی من؟ خواهرت به خاطر چی گریه کرده؟ چیزه. دخترم جواب بده دیگه، 6 ساعته داریم التماست میکنیم. ای بابا میگم گریه نکردم مامان. تو خونه این زندگی میکنیم که حتی گریه توش ممنوع. خسته شدم تو چت شده امروز با مادر بزرگت صحبت میکنی یا اول تون صدا تو بیاره پایین بعد مامان متوجهی من دانش آموز تو نیستم، من دخترتم. یکم محبت نشون بده که انگار داریم میزنیمش. این آه و ناله ها واسه چیه؟ من میرم بیرون. دعا تو جایی نمیری، بیا اینجا. دعا بیا. دعا با تو هم. دعا زود میای اینجا. خدا به خیر کنه. این چه مرگشه؟ خواهرت چرا اینطوری شده؟ من چه میدونم، به من چرا گیر میدین؟ تو هم برو پایین، الان سرویست میاد. من با تو میرم. نه خیر، با من جایی نمیری، لوس بازی در نیار. بابا مدرسه بهت ماشین رو راننده داده، من چرا با سرویس میرم؟ چون مدرسه اون ماشین رو به من داده، نمیذارم کسی بگه به دخترش ارفاق میکنه. خوبه یه وقت نذاری یا امروز چرا همه دیوونه شدن؟ وای سلماس خانم چه خبره؟ دخترها هر دوشون سر بلند کردن. تو چیزی شنیدی؟ چیزی دیدی؟ راستش چیزی ندیدم، اما باور کن حس کرده بودم. چه حسی؟ درباره چی؟
ببین این دعا چند روزه که خیلی ساکت و تو خودشه. گفتم عزیزم گل خاله چرا اینقدر ناراحتی؟ دیدم هیچ چی نمیگه، حرف نمیزنه. من میدونم مشکلش چیه. چی خانوم؟ خب معلومه مادرش. واقعا این آذرخش خانومم زیادی جدیه. هنوز نمیتونم صمیمیشم. اشتباهی خانوم نگم اینجوری چشم قره میادش. من یه چشم قره‌ای نشونش بدم که حالش جا بیاد. آذرخش باید باهات صحبت کنم. نباید دیر برسم. نمیرسی، همیشه خدا زودتر از وقتش میرسی. بفرما مامان. دخترم، تصمیم ازدواج کایهان رو هممون تأثیر گذاشته. مگه چه خبره؟ چی کار کنیم؟ کاری نمیشه کرد. دخترم یه مقدار یه روی خوش، یه ملایمت نشون وای بده. همینو یه بند دارن میگن. مگه چی کار میکنم؟ من فقط دارم سعی میکنم دخترمو به بهترین شکل بزرگ کنم. میدونم، اما تا صبح گریه کرده. مگه این گریه داره؟ باباشون ازدواج میکنه، همین. بعد ازدواج که از سمت پدر عزل نمیشه. من بعد از سالها جدایی گریه نکردم. اونا چه مرگشونه عزیز من؟ بله، ای کاش گریه میکردی. چون گریه نکردی اینطوری سنگ شدی. تو بچگی هم خیلی تخص بودی. ممنون مامان جون. ببین چی میگم، انقدر به این دخترها فشار نیار. دعا زد به سیم آخر، چی منم هر آن ممکنه بزنه. خیلی خوب باشه، اطاعت. یه چیز دیگه هم باید بگم. دعا یه دوست پسر داره دخترم. بله، اینو به شما گفته اما به من نگفته. آره من چه جلادی بودم و نمیدونستم. تو چندان آدم خوش صحبتی نیستی. خب دانشجوه، عادیه داشته باشه. البته که عادیه. من یه آدم عقب موندم. من میگم که با این پسر آشنا بشی. دعا خوشحال میشه. شاید روحیش هم عوض بشه. خیلی خوب باشه، به هم بگه آشنا کنه. واقعا نمیفهمم چرا ازم قایم کرده. باشه، این کارو بسپار به من. خیلی خوب باشه. خب بابا من دیگه رفتم. متخان بیا پسرم. بله. دوبله شده در استدیو. بابا چی کار میکنی؟ بابا پسرم اگه عصبانی میشم معنوشی نیست که دوستت ندارم. این روزا منم نمیفهمم چی کار میکنم. نمیفهمی؟ تو همه چی رو میفهمی، چطور نمیفهمی؟ گاهی پدران بعضی جاها گیر میکنن، به خصوص وقتی موضوع بچه هاشونه. هم من هم مادرت این روزا یه مقدار خودمونو درگیر این قضیه جدایی کردیم. متوجهم اما شک نکن، اگه کوتاهی هست عمدی نیست. برای ما هم روزای سختیه. تو هم سعی کن شرایطمونو درک کنی. اما با وجود همه چیز نهایت سعیمو میکردم تو این بحران در حق تو هم کوتاهی نکنم. اما مشخصه که بعضی جاها اشتباه کردم. خیلی خوب، منم یه خورده دریوری گفتم. دریوری نه، یکم بیشتر. ازت یه خواهش دارم، لطفاً برو پیش اون مدیر عجیب غریبتون بگو متاسفی و اشتباه کردی. بگو میخوای اشتباهتو جبران کنی. هر دومون میدونیم که کار خطایی بوده، مگه نه؟ از دوستتم معذرت خواهی کن باشه، چون که پای زندگی و آینده و تحصیلت وسط پسرم. عذرخواهی آر نیست، کوچیکت نمیکنه، برعکس بالا میبره. قبول؟ باشه قبول میکنم. آفرین پسر گوره بابا. ولی این مدیرم برج زهر ما رو به خدا. چه جورم، متوجهم. عادی نیست جریان بابات انقدر رو تأثیر بذاره. موضوع یه چیز دیگه است. آره. خب بگو، با من از همه چی میتونی حرف بزنی، میدونی که. فاتح،
من یه چیزی ازت قایم کردم. قایم کردی؟ دیروز سر آزمایش خون یه لحظه به دلم شک افتاد. من اونجا بهشون گفتم که میخوام تست بارداریم بگیرن. خب دعا واقعا ما داریم بچه دار میشیم. من دارم بابا میشم. دعا تو واقعا حامله ای؟ بره عزیزم، تو از این ناراحتی؟ فاتح چی کار کنیم؟ خب بشکم آره بزنیم؟ بشکم بزنیم عزیزم. ما که میخواستیم ازدواج کنیم. حله. خب برنامه همون رو یکم عقب میکشیم. مگه چیه؟ چی؟ آره یعنی حق داری. آره اینجوری پیشنهاد ازدواج نمیدن. اما خب منم شوکه شدم، نمیدونم چی بگم. فاتح چی داری میگی تو؟ دعا خیلی دوست دارم. میخوام با تو پیر بشم و میدونم که تو هم منو دوست داری. خب حالا که خدا میخواد به ما یه بچه بده، پس ما هم یه خانواده بشیم. البته اگه تو هم بخوای. این معنیش اینه که نمیخوای؟ نه من احساساتی شدم. مووی باس. کراواتتو درست کن. اینقدر ندوین، مگه دبستان اینجا؟ خانم وقت دارین یکی دو دقیقه حرف بزنیم؟ باشه صحبت میکنیم، اما اول یونیفرمتو درست کن. یقت هم تا نافت باز نذار. حالا بیا. بفرما متخان عزیز. بیا بشین. خب گوشم با توه. خانم من اومدم بگم به خاطر رفتار دیروزم متاسفم. خب اون هر چی هم میگفت نباید میزدم، باید جلوی خودم رو میگرفتم. پشیمونم. خوبه متوجه خطات هستی. متخان به هیچ دلیلی هیچ موقع خشونت راه چاره نیست اصلا. تو پسر باهوشی هستی. دانش آموز همچین مدرسه‌ای نباید وارد همچین موقعیتایی بشه. درسته؟ خب چی باعث شد که 180 درجه رفتارت تغییر کنه؟ بابا. خانم ما خانواده‌مون تو دوره سختیه. مدت هاست که اینطوریه. حدود 3 سالی میشه. نمیدونستم. کسی بیماره؟ نه. طلاقه. متاسفم. اما این اتفاقات توی هر خانواده‌ای ممکنه پیش بیاد عزیزم. منم امیدوارم زودتر این دوره بگذره. اما در اصل نباید اتفاقای اطرافت انقدر رو تاثیر بذاره. زندگی والدین جدا، زندگی بچه هم جدا. بالاخره هر کی با پای خودش راه میره. درسته؟ درسته خانم. بله. خوبه که متوجه خطات هستی. خوشحالم، خیلی خوشحالم. اما خب این معنیش این نیست که مجازات نمیشه. آره خب خانم میدونم. با هیئت انضباطی حرف میزنم و میگم که تو از کارت پشیمون هستی. متشکرم. خیلی خوب، پس بیشتر وقتتون رو نمیگیرم. خیلی ممنون. خواهش میکنم، موفق باشی. ممنونم. چقدر بهش حرف گفتم. از مشکلای خانوادگی خوشم نمیاد. من حتی به مامانم نگفتم که دوست پسر دارم. خب چه بهتر. یه راست میری میگی شوهر دارم.
این بیخیالی تو گاهی خیلی خوبه، گاهی هم خیلی اعصاب خورد کنه. نگو که نمیدونی. عزیزم میخوام یکم بخندونمت، عصبانی نشو. تو حس و حال خنده نیستم، از هر طرف غافلگیر شدم. عشقم خودتو اذیت نکن. مامانی زنگ میزنه، تا چیز مهمی نباشه زنگ نمیزنه، شاید حالش بده. عزیزم خدا نکنه، جواب بده. الو عزیزم، برات خبرای خوب دارم. خدا رو شکر. با مادرت حرف زدم، بهش گفتم دوست پسر داری. چی داری میگی مامانی؟ تو چرا همچین کاری کردی؟ خب داشتی آبگوره میگرفتی. اصلا مادرت هم که عصبیه. اوف مامانی، من چی بهت بگم؟ تا منو ببینی میخواد شروع کنه به حرف بار کردن. تو مامانی تو دست کم نگیر. مامانی تو میدونه کجا چی باید بگه. ببین امروز بعد از دانشگاه وقتی کلاست تموم شد یه راست میری پیش مادرتو، طوری که انگار من بهت زنگ نزدم و از هیچی خبر نداری جریان فاتحو به مادرت میگی. شبم دست پسره رو میگیری میاری به ما معرفی میکنی. باشه؟ آفرین دختره. آفرین. باشه چشمه، قبول مامانی. آفرین، همینه. مامانی خدای راه چاره است. دیگه هم گریه نکن، دلمون پوسی. باشه، خیلی دوست دارم. منم عزیزم، یکم بعد میرم پیش دوستام، شب منتظرتونم. چی شد؟ چی میگه؟ مامان بزرگم با مامانم حرف زده. خبر داره حامله ای؟ ها میدونه فاتح جون، میگه بچه رو کجا به دنیا بیاریم. حرفا میزنی یا فاتح؟ بله خانوادمون مدرنن ولی نه دیگه اونقدر. از تو بهش گفته. عالیه، خیلی خوب شد. ببین امشب میای خونه ما با هم آشنا میشین. خب تو این معنیش بله است؟ یعنی ازدواج میکنیم؟ آره. یان احساس کردم دارم ازدواج سنتی میکنم. واقعا؟ ببین تو امشب پا میشیم میای خونه ما با هم دیگه آشنا میشین. خیلی خوب، چند روز بعدم میگیم که میخوایم ازدواج کنیم. تو به خانوادت چی میگی؟ برای خانوادم مهم تصمیم خودمه. مامانمو که نگو، خیلی دلش میخواد. همینطور نظم میکنه. چند روز قبل با آبجی رفته پیش تلی بابا. تلی بابا دیگه کی؟ همون درویش سمت ساریره. نمیشناسم. برای آرزو و نظر و این چیزا میرم پیشش. خب چه بهتر، آرزوی مامانت برآورده شد. روز بخیر آقا عامر. سلام علی. یه تماس دارین آقا؟ باشه میرم اتاقم، به اتاقم وصل کن. بله. روز بخیر آقا عامر، آذرخش ارسلان هستم. بله آذرخش خانم. متخان امروز اومد پیشم و گفت به خاطر این اتفاقا احساس پشیمونی داره. میدونم، خبر دارم. آذرخش خانم، متوجه اشتباه پسرم هستم. مسلماً به عنوان یه پدر از این کار حمایت نمی‌کنم. دیروزم سعی کردم همینو توضیح بدم. امروز توی هیئت انضباطی صحبتی که باهاش داشتم و به هیئت اطلاع میدم. خواستم اینو بهتون بگم. اما خب بازم مجازات خواهد باشه، خیلی ممنونم. راستی آقا عامر، متخان امروز از مشکلاتش با هم حرف زد. اگه بخواین مشاور مدرسه یه تراپیست معرفی کنه، فکر میکنم براش خوب باشه. البته خب اگه متخانم موافق باشه عالیه، چرا که نه. بله حق با شماست. روزتون بخیر. همچنین. دوبله شده در استودیو جم. اینم از این. خب حالا رسیدیم. استرس دارم.
نیازی به استرس نیست. هنوز ازدواجمون مونده. فاتح اعتراف کن، میخوای منو بترسونی مگه نه؟ عزیزم من همه جوره کنارتم، بیچون و چرا. باشه همه چی درست میشه عزیزم. تا شکمت بیاد بالا ازدواج کردیم، نگران نباش. خدا کنه. در ضمن فردا حتما میریم پیش دکتر. باشه میریم. فاتح جانم. تو از اون باباهای همیشه نگران میشی فکر کنم. بله چه خیال کردی؟ پس تا شب خداحافظ. خداحافظ. بله خانم، وضعیت دانش آموزا رو بدونین. همه چی رو توضیح دادم، هر کاری لازمه بکن. بسیار خوب، خیلی ممنون. رسیدگی میکنم. سلام مامان. خوش اومدی. مسیجتو دیدم اما فکر نکردم انقدر زود میای. کلاس نداشتی؟ منم خوبم مامان جون، ممنونم. دعا دارم میبینم که خوبی. کلاس نداشتم، نگران نباش. به خاطر صبح معذرت میخوام، عصبی بودم. داد و بیداد کردی بعدشم گذاشتی رفتی. خوشم نیومد. میدونم مامان جون، منم بابت همین عذرخواهی میکنم دیگه. بهتره کاری نکنی که نیاز به عذرخواهی باشه. دعا باشه مامان جون، چشم. خب گرسنته؟ بگم چیزی بیارن؟ توستای اینجا رو دوست داشتی؟ نداشتم. مامان من یه دوست پسر دارم، میخوام که با هم دیگه آشنا بشیم. که اینطور؟ خوبه عزیزم. فاتح پسر خوب و آقاییه. فاتح اهل کجان؟ نمیدونم، نپرسیدم. به ما چه که اهل کجان مامان؟ تو دانشگاه آشنا شدین؟ اونم مثل تو دانشجوی دندون پزشکی؟ نه درسش تموم شده. وقتی اومده بود دانشگاه دنبال یکی از دوستاش آشنا شده. پس شاغله. مامان بازجوییه؟ این که بخوام بدونم دوست پسر دخترم چی کار است انقدر غیر عادیه. دعا باشه، یه پیشنهادی برات دارم. میگم چطور این لیست سوالاتو امشب از خودش بپرسی. باشه قبول. تشریف بیارن. چه مراسمی رو انداختین، انگار قراره ازدواج کنی. تا حالت خوبه؟ آروم شدی؟ ناراحتیت رفت شد؟ ها چون به تو نگفته بودم فکر کنم برای همین یکم خودم اذیت کردم. من بهت چی بگم؟ این چه حرفیه دخترم؟ ما مدرنیم. خیلی خوب من دیگه باید برم، یه جلسه دارم. باشه اگه چی منم این اطراف باشه ببینمش بعد. آره زنگ تفریه، همه غذا میخورن. زنگ بزن میاد پیش. باشه فعلا عزیزم. چی شد؟ دو زود باش بگو از کنجکاوی مردم. فاطمه میخواد با هم ازدواج کنی. چی؟ جدی میگی؟ آره باورم نمیشه. دعا داری ازدواج میکنی؟ اما دم فاطمه گرم، مرد واقعیه. نمیدونی چقدر هیجان زده شد، پشتم گرم شد. خب بعدش چی شد؟ بگو. هیچی، اومدم که با مامان حرف بزنم. نگو که گفتی حامله ای. چی من یکم دیگه داد بزن عزیزم، همه بفهم. همشون برم به درک. تازه چه اهمیتی داره؟ ازدواج میکنیم. اگه از کافه چیزی میخوای بگو بخرم تا دیگه 2 نفر. باید بخندم الان. با مامان حرف زدم، امشب آشناشون میکنم. چند روز دیگه هم میگم که میخوایم ازدواج کنیم. من چی بپوشم؟ امشبو میگی؟ نه خیر، تو عروسی باید انقدر خوشگل بشم که همه مهمون از کول بودن هم تو عروسی دست به دهم بمونن. چی من جون عزیزم، بذاریم بحران رد بشه بعد به لباس تو هم میرسیم. باشه خوشگله. وای خیلی هیجان دارم. وای عزیزم. دعا جون حرف زدی دیگه میاد؟ یکم بعد میاد، تو راهه. اومد. سلام دعا. خوش اومدی. ممنونم. خوش اومدی فاتح. ممنون. کفش رو در میاریم؟ لازم نیست عزیزم، میتونی بیایی تو. مادر من یکم حساسه، گفتم بپرسم. راستی اینا مال شماست. خیلی ممنون از نزاکتت.
خواهش میکنم. سویلای، اینا رو میذاری تو گلدون؟ ممنون. سلام. سلام. چی من؟ خواهرت راجبت خیلی حرف میزنه. خوشبخت. همچنین. سلام، شبتون بخیر. شبت بخیر. خیلی ممنون. خب پسرم، ترافیک سنگین بود، تو را اذیت شدی. راستش برای اینکه به موقع برسم یکم زود راه افتادم. همه ترافیک استانبول رو میدونیم. خونتون کجاست؟ محله ببک. از اینجا زیادم دور نیست. بله، چون شرکتمون نزدیک ببکه بابا اونجا رو انتخاب کرد. فاتح جان، تا جایی که فهمیدم پیش بابات کار میکنی. بله. حرفتون چیه؟ تو کار توریسم هستیم. هتل و چشمه آب گرم. چقدر خوب. من عاشق چشمه آب گرمم. قدیم خیلی میرفتیم. که اینطور؟ هر وقت خواستین تشریف بیارین مهمونمون باشین. خیلی ممنونم. مامان جان، چشمه های آب گرم الان با اون زمان خیلی فرق کرده. جوشون کاملا تغییر کرده. هر چی سرپوشیده تو شهر هست میرن اونجا جمع میشن. شما بیاین، ما رضایتتون رو جلب میکنیم. از فاتح خوشم اومده. ببین چقدر مهمون نوازه. لطف دارین. خب فاتح، چی میل داری؟ شراب، ویسکی، کنیاک؟ خانم، من چای رو ترجیح میدم اگه زحمتی نیست. بله البته. دخترو، اوضاع چطوره؟ بد که نیست؟ عالی پیش میری داشت فاتح. خیالت راحت، دخترمونو میدیم. همراه چایی اول اون شیرینی که امروز گرفتم و بیار. چشم. چطور بود؟ خیلی آغاز مگه نه؟ فوری ذوق نکن مامان. چیه؟ قرار از روز اول بیادبی بکنی؟ نترس محترم من میفهمم. بله محترمه، اما لوتی. لوتی؟ چی دیدی که فهمیدی بچه لوتیه؟ کار این مسخرهش، دستبوسیش، کفششو دم در میاره. این همه نوشیدنی هست آقا چایی رو ترجیح میده. شک نکن اهل قلیونم هست، بهش میخوره. وای آذرخش، مبادا به بچه چیزی بگی. همین مونده. همچین کاری نمیکنم. مگه قراره ازدواج کنن؟ به من چه؟ آفرین دختر. بدو بریم. باشه. سویلای بعد از شیرینیا کیکارم بیار. چشم. خب فاتح، کار کردن با بابات سخته؟ راستش نه زیاد، چون سالهاست با بابام کار میکنم یکم عادت کردم. مامان جون، فاتح خیلی کاریه. 10 ساله کنار باباش کار میکنه. آفرین. دیگه گارسونی، پذیرش، هر کاری کرد. آره خب هر کاری باید از پایه شروع شه. باباتو تحسین میکنم. خواهر برادر چی؟ بله، ما 3 بچه ایم. خواهر و برادر. خیلی هم خوب. شغل مادرت چیه؟ خونه داره خانم. آها، یعنی کار نمیکنه. دوبله شده در استودیو جیم. به نظرم کار خونه داری هم واقعا کار سنگینیه. البته به نظر من. بله پسرم، خیلی سنگینه. چایی هم رسید. یا سویلای. ممنونم. اول مهمونمون. خیلی ممنونم. متشکرم. ممنونم خاله سویلای. اهل کجا هستین فاتح؟ ما اصالتا کریمی هستیم، اما پدر بزرگم اون زمان رفته شهر فاتح. پدرم و به دنبال اون ما تو فاتح به دنیا آمدیم. اسم تو واسه همین فاتح. خوب بود چی من؟ آره شاید تا حالا به فکر خودم نرسیده بود.
صبح بخیر. صبح بخیر دعا جون. مامان جون نمیشه یکم صحبت کنی؟ البته که میشه. راجب چی؟ راجب دیشب دیگه. فاتح، من. راجب دیشب جای حرفی هست دعا؟ مامان چرا اینقدر پیش داوری داری آخه؟ به نظرم بد نیست تو هم یکم چشماتو باز کنی. باشه آخه از چیه فاتح خوشت نیومد؟ دعا میشه یه نگاه به خودتون مندازی دخترم؟ تو با کسی که تو فاتح به دنیا اومده و بزرگ شده چی کار داری؟ آخه همه مجبورن بچه پایتخت باشن مامان جون نمیفهمم. البته که نه دعا، خواهشان حرف تو دهنم نذار. با هم متفاوتین، فرقتون مشخصه. فاتح یه شخصیت متفاوتی داره، فرهنگش یه چیز دیگه است دیگه. اومد دست مادر بزرگتو بوسید، نگو ندیدی؟ خب چون احترام سرش میشه. این بحث بی مورده. انگار ازدواج میکنین. من تو رو مناسب اون پسر نمیدونم، همین. بعدش دیگه خود 2 ماه دیگه میای میگه حق با تو بوده مامان جون. از کجا میدونی تو مامان؟ شاید بخوایم ازدواج کنیم. اول صبحی منو خندوندی، آفرین. مامان من شوخی نکردم. گاهی شوخی کردنم بد نیست. مامان من با فاتح ازدواج میکنم. دعا خواهشان اول صبحی با چرت و پرتات اعصابمو خورد نکن. مامان ما مجبوریم که ازدواج کنیم. من حاملم. تو چی گفتی؟ تو چی گفتی؟ دعا میگم تو چی گفتی؟ دعا الان بهت میگم چی گفتی؟ تو خودت میفهمی چی داری میگی دعا ها؟ میفهمی؟ تو چند سالت دختر؟ مگه تو بدبختی بزرگ شدی؟ این همه سال بی خودی برات زحمت کشیدم؟ تو درس خوندی، شاگرد ممتاز شدی، با 100% بورسیه دانشگاه قبول شدی. بعدش مامان مگه من میگم درسمو ول میکنم؟ با بچه میشه درس خونده احمق؟ اینجا چه خبره؟ چه بچه‌ای؟ چه درسی؟ چی شده؟ از نوت بپرس. عزیزم چه خبره؟ چی شده؟ مامانی من حاملم، با فاتح ازدواج میکنم. چی؟ بیا تحویل بگیر، بفرما. دخترم چرا نگو. چه ازدواجی؟ چه بچه‌ای؟ ازدواجی در کار نیست. اینو از سرت بیرون کن. اون بچه رو میندازی، این مسخره بازی هم تموم میشه و میره. مامان نمیتونی تو زندگیم دخالت کنی. ببخشید چی گفتی؟ بچه منی، زندگی منه، به تو مربوط نمیشه. دهنتو ببند، اعصاب منو خورد نکن. تو هنوز خودت بچه‌ای. بچه میخوای چی کار؟ احمق. وای چشم داره سیاهی میره، فشارم رفت بالا. خاله سویلا بفرما. اینم شاهکار توه، دیدی؟ برو برام آبلیمو بیار. وای سرم، تو رو خدا داد نزنین. وای میخوای دراز بکشی؟ نه سرم داره تیر میکشه. بچه بیاره، تو هممونو به کشتن میدی. تو رو خدا داد نزنین، سرم داره میتره. برو تو اتاقت. مامان من 20 سالمه. اصلا 40 سالت باشه. اینجا خونه منه با قوانین من. برو. خسته شدم دیگه، خسته. تو هم بی خود خواهرتو پر نکن وگرنه پوستتو میکنم. بابا به من چرا میپری نجبا؟ حالا فهمیدم چرا آبقوره میگرفته. خوبی مامان؟ آره خوبم. بذار ببینیم چی کار باید بکنیم. چی کار کنیم؟ از این بچه خلاص میشیم، ازدواجم تموم میشه و میره. همین. چه خاکی به سرم شد. آی خدا بگم چی کارت کنه. باورم نمیشه. دختر تو دیوونه ای، چرا به مامان گفتی؟ بابا مجبورم کردی که
از فاتح خوشش نیومده، میگفت مهم نیست چون ازدواج نمی‌کنین. منم دوام نیاوردم و از دهنم پرید دیگه. خوب شد از ذهنت پرید به حسابت رسید. چی من بچه‌مو نمیندازم، نمیتونم. من و فاتح ازدواج میکنیم. تازه اگه فاتح اینا رو میشنید یه دقیقه هم نمیذاشت اینجا بمونم، حتی یه دقیقه. ببین درک میکنم ناراحت و عصبانی باشی، ولی مامانمو که میشناسی نذار بیخ پیدا کنه. وگرنه چی میشه؟ ببین تو فعلا یکم آروم باش، اونم کم کم آروم میشه. چی من خسته شدم، اینقدر ملاحظه‌شو کردم. بسه دیگه، بسه. اصلا معلوم نیست با بچه هاشیم یا سربازاشیم. به جای این که بگه دخترم من کنارتم، دوستت دارم، فقط سرم داد و هوار کرد. دیگه تحمل ندارم، به خدا خسته شدم. باشه آروم باش، همه چی بدتر نشه. صداتو بشنوه میاد. آروم. به فاتح زنگ میزنم. آینور جون صبح بخیر. از دکتر سزایی وقت میخواستم، اگه میشه امروز. دخترمو میخوام بیارم اونجا. ببین وضعیت ما خیلی اضطراریه، لطفاً امروز باشه. خب باشه 1 ساعت دیگه اونجاییم. ممنونم عزیزم. چی گفتن؟ باید تا 1 ساعت دیگه اونجا باشیم. با این حساب مدرسم نمیتونی بری. مامان بریم معاینه بشه، زودتر از این بچه خلاص بشه. بعد امروز کار زیاد داشتم، اما ولش کن، این مهمتره. آخ این چه خاکی بود به سرمون شد. این چه خاکی بود. باشه عشقم، باشه. منم خیلی دوست دارم. گوشی رو قطع کن ببینم. بهت گفتم قطعش کن. ماما سری پا میشی، لباس عوض میکنی، الانم راه میافتی. کجا میری؟ سینما. دکتر دیگه. مامان من نمیخوام. خفه شو. نمیشنوی چی دارم میگم؟ میگم سری لباستو عوض کن. مامان میگم نمیخوام. گوشیو بده من. زود نه باش. مامان. دعا میگم گوشیو بده. نمیدم. بده من. میگم گوشیو بده. مامان نمیخواد دیگه. دخالت نکن. من تا امروز به هیچ کدومتون یه سیلی نزدم. مجبورم نکن کاری کنم که بعدش پشیمون شم. گوشیو بده. میگم گوشیو بده دختر. اوف بگیر. 2 دقیقه دیگه باید جلوی در حاضر باشی. منتظرم. سریع. چی من آدرسمونو به فاتح بده. باشه من که نمیدونم کجا میری. یه جوری از زبون مامانی بکش دیگه. باشه شماره فاتح رو سیو کن. زود باش. بگو.